خوش آمدین به چنل ما. میفهم آرایش کمک غلیظ است، اما میتونین شما این کمک ساده تر کنین. لپستری تانه میتونین پکتر بزنین. مرا این رنگ لپستری بسیار خوشمه، از خاطر من این رنگ زدم. از خاطر دیگه وقتای سالی رنگ قدر نمیزنن، تنها در خزان و در زمستان میزنن. از خاطر من این رنگ لپستری حالا برای شما زدم. خوبی آرایشی را که ما آرایشی را که ما امروز کردیم بسیار آسان است. میتونین که بسانی خودتان یاد بگیرین برای خود و یا به کسی دیگه بکنین، و اگر میخواین که استپ به استپ را یاد بگیرین میتونین ویدیو را سعی کنین. خوب، اول ما با پرایمر خود شروع میکنم. میره که دست خود میتونین بسیار کم با تمام رویتان بزنین. این کمک میکنه که میکاپ ما دیرتر و صافتر در روی ما بانه. برای فاندیشن امروز ما از فاندیشن استیل لادر استفاده میکنم. این کمک بگیرین و با اسپنجی که کمک نم داره در تمام رویتان بزنین. کوشش کنین که از بیرون رویتان و به داخل روی بیارین. وقتی که از این سای جالاین تان بزنین، کل فوکسش در جالاین میشه و در این سای پیش بینی و کومه نمیشه، و این سای کومه و پیش بینی که زیاد سراخکا و امپرفکشن می باشه. هر چقدر اونجا کم فاندیشن بزنین اما پاکتر و صافتر معلوم میشه. و یادتان نره که فاندیشن کمک هم در گلونتان بزنین. برای کنسیلر امروز ما از تارت کاسمتیکس کنسیلر تیپ شیپش استفاده میکنم. ایره میتونین به زیر چشم ها بزنین، از خاطر که زیرای چشم های ما کمک حلقه نسواری داشته میباشه، گوره پاک میکنه. و از سر بینیتان میتونین بزنین و کمک در پیشانی و من دینی سای روی خود و گرددان خود میزنم، از خاطر گوسای رویم کمک دارکتر است و در ایستی جالاین تان که بزنین کمک روشنتر نشان میتیش. و میتونین ایره کتی اموسپنج تان که کمک نم داره تمام ایره بروی تان نشر بتین. و برای ست کردن میکاپ خود ما از کد فوندی لوز پاودرش استفاده میکنم. ایره که اسپنجتان به زیر چشمایتان بزنین. وقتی که به زیر چشما میزنین کوشش کنین که بالا سعی کنین و ایره زیر چشمایتان بزنین که کمک میکنه که خطکای زیر چشم ما کم معلوم شوه و باقی مانده شه که در اسپنج از به تمام رویتان بزنین. برای پرایمر پشت چشم ما از پرایمر مک کاسمتیکس استفاده میکنم. نامزی است سافت اوکر. برای پشت چشم ما از مورفی کاسمتیکس آیشادوش استفاده میکنم. رنگ بسیار پک شیرچایی را میگیریم. میره به تمام پشت چشم خود استفاده میکنیم. بعدا ما از بیچ کاسمتیکس 120 پالتش میگیرم و از این پالت ما تنها رنگ زردش استفاده میکنم. و ایره که میگیرین کمک کتی برس کلان در استی کریس چشمتان ایره بزنین. امونجا زیادتر کوشش کنین که فوکسش امونجا داشته باشین. باز هم مورفی پالت بگیرین و رنگ نارنجی را با یک برس کلان بگیرین و این رنگ نارنجی را بالای رنگ زرد بزنین. کوشش کنین که رنگ زرد و رنگ نارنجی را میکس کنین و ایره کمک در بیرونی چشمتان هم استفاده کنین. حالا با یک برس خرد ما از رنگ جگری از این پالت میگیرم و ایره کوشش کنین که در کنج بیرونی چشمتان زیادتر بزنین که کمک تاریکتر معلوم شوه، و هم در کنج داخلی چشمتان بزنین که اینجا چشم ما را هم کمک تاریکتر نشان بده. و بعدا با یک برس خردتر دیگه ایره کوشش کنین که میکس کنین که خوبتر معلوم شود. بعدا با یک برس بسیار خرد پنسل برش رنگ تاریک نسواری را استفاده میکنیم. ایره بازم بالای رنگ جگری میزنیم که دگام تاریک تر معلوم شود و در کنج بیرونی چشم و هم در کنج داخل چشم همین رنگ نسواری را استفاده میکنیم. و بعدا با یک برس دیگه که پاک است ایرا
چند رنگ را که زدیم با هم دیگر مکس میکنیم که هارش لاینز نمانم. بعدا باز ما امون رنگ جگری را با یک بلندینگ برش میگیرم و ایره کوشش میکنیم که در کریز خود و دمی کنج بیرونی چشم استفاده کنیم و ایره کوشش کنیم که با رنگ های دیگر مکس کنیم. من باز یک پالت مورفی دیگر میگیرم. از این پالت ای رنگ نارنجی تیز که از ای را با کلکتان میتونین که با پشت چشمتان بزنید. ای رنگا که از با کلک بهتر رنگ میته از ای که برس استفاده کنین که تی برس رنگ از ای آیشادوز معلوم نمیشه، با دست ما زیادتر و بهتر معلوم میشه. ما بازم اون رنگ جگری را با یک فلت برش میگیرم و ای را کوشش کنین که نزدیک پلک های پایان چشمتان استفاده کنین. هرچقدر که نزدیک پلکتان باشه بهتر معلوم میشه. و بعدا با یک سمال پنسل برش رنگ نارنجی از امو پالت بگیرین و ای رنگ نارنجی را با رنگ جگری کوشش کنین هرچقدر خوبتر میتونین مکس کنین که سافت و بهتر معلوم شود. حالا باز از امو پالت دیگه مورفی رنگ بسیار پک شرچایی که از ای جلادار است ای را کمک با یک دیتیل برش بگیرین و در کنجه های چشمتان بزنین. ای چشما را با روشنتر و کلانتر نشان میدهد. بعدا یک برس کلان را بگیرین و امو پودر را که زدیم مثل فیش در جلد ما مانده او را کوشش کنین که زیرای چشمتان پاک کنین. خودتان میبینین وقتی که ای را پاک میکنیم جلد ما چقدر پاکتر و روشنتر معلوم میشود. ما حالا یک پنسل اربن دیکی را میگیرم، پنسل سیاس، و ای را سرمه وارد در چشمایتان استفاده کنین. ای باعث آرایش که سرمه کنین کمک داخل چشمتان را خوب مقبول میگه. باز امو رنگ شرچایی پک جلاددار استفاده میکنم، اما این دفعه ایره در زیر ابروهایتان استفاده کنین که ابرویتان بالاتر و روشنتر نشان میدهد. برای طور بینی من آن رنگ تاریک نسواری را استفاده میکنم. هیچ وقتی رنگ پشت چشم در بینیم برای کانتور استفاده نکردیم. من دفعه استفاده کردم، میخواستم که تست کنم که چطور معلوم میشه. بسیار سخت است که مکسش کنین. من خودم شخصا خوشم نامد، اما شما اگر میخواین خودتان ترای کنین میتونین ترای کنین، اما اگر ببینین بسیار تاریک معلوم میشه. من خودم زیاد خوشم نامد. از این که در برانزر استفاده کنین بسیار صافتر و بهتر معلوم میشود. و حالا برای برانزر من از تو فیس برانزرش استفاده میکنم. با یک برس کلان میتونین کمک از این برانزر بگیرین و در زیرای گلونتان بزنین. این زیر گلون کمک روی که بزنین رویتان خورتر نشان میده و میتونین که در ایسای کمیتان هم بزنین و ایا هم کمک میکنه که رویتان خورتر و لاغرتر معلوم شود. و برای سرخی من از مک کازمتیکس پیچز سرخیش استفاده میکنم. ای را با یک برس کلان استفاده کنین و کوشش کنین که ای را با کانتورتان کمک مکس کنین که نچرال معلوم شود. برای هایلایتر من امروز از تارت هایلایتر استفاده میکنم. برای هایلایتر بسیار زیاد خوشم میاد. اگر ببینین من بسیار کم هم میگیرم، اما بسیار پیگمنتش زیاد است. سعی کنین خودتان که چقدر روشن معلوم میشه. من بسیار کم زدم اما بسیار روشن معلوم میشه و بسیار صافت است. غارای جلد نشان زیاد نمیده، بسیار نمود میده. و این تریک را که من میکنم ای امی سی روی تانه کمک بالاتر نشان میده و ما از میکاپ آرتیست ریانه یاد گرفتیم. و بعدا که برس سرخیتان تمام سرخی و هایلایتر را مکس کنین که هارش لاینز نمانه.
میتونین که هایلایتر با زناقتان استفاده کنین. مرا خوشم روی ما را کمک روشنتر نشان میده و کمک بالای پیشانیتان بزنین و میتونین که در آن این سایه ابرویتان بزنین. ابرویتان بلندتر نشان میده و میتونین کمک در وسط پیشانیتان هم بزنین و زیاد نه، بسیار کم. وقتی که روشنی سر رویتان میفته و بسیار نمود میده و در این سایه لبتان هم بزنین. وقتی که لب سیرین میزنین این در عکس‌ها بسیار مقبول معلوم میشه و من هم در سر بینی خود میزنم. من بسیار خوش میاد که سر بینی را هایلایت میکنن، بینی را خردتر نشان میده و کمک بسیار کم با کلکتان میتونین که در نوک بینیتان هم استفاده کنین. همیشه پیش از اینکه ریمل بزنم روی خود ستینگ اسپری میزنم، از خاطر که در ریمل میکس میشه یگان دفعه تمام میکاپ ما را خراب میکنه، از خاطر که پلکای ما روی ما را یگان دفعه تچ میکنه و روی ما میکاپش خراب میشه. برای مژای ساختگی ما از پرایمارک مژا را گرفتیم و پیش از اینکه مژا را بزنین کمک ریمل در پلکایتان بزنین. بعدا میتونین که مژایتان با چشمایتان بانین. ما گلو را بانین که کمک خشک شود در پلکا. بعدا که در پلکتان بانین پلکای ساختگی را چیز آسان تر برایتان اپلای میشه. میتونین امو ریمل بالای پلکای پایین چشمتان بزنین، یک چند کود بزنین که پلکایتان درازتر و دبلتر نشان بده. و برای لب سیرین امروز من از لایم کرایم لب سیرینش استفاده میکنم. نام از این از ویکد و میفهم برای بسیار کسایی لب سیرین کمک زیاد تیز است. شما میتونین که با این میکاپ یک لب سیرین پکتر هم بزنین. ما چون جایی نمیرم میره برای ویدیو کردیم این لب سیرین هم میخواستم بزنم. مرا راستیشی لب سیرین خوشمه و اگر روزانه بزنم این لب سیرین ما کتی چشمای من بسیار ساده میکنم و باز این لب سیرین میزنم. خوب من کوشش کردم که لبهای من امروز کمک دبلتر نشان بدم، از خاطر که میخواستم که در عکس‌ها مولا که بیارم مزیاتر در مدلینگ ویدیوز و پیکچرز دیدیم که بالای لب خودن دار میکنن. از او خاطر کمک لب من کوشش کردم که زیادتر دبلتر کنم. آرایش امروز ما خدا کنه که شما دوستا را خوشتان آمده باشه. دوستا میتونین برای ما اینستاگرام مسیج کنین یا کامنت کنین در این ویدیو، بگوین که دیگه چه قسم آرایش یا استایل میکاپ میخواین که یاد بگیرین. من برای شما میتونم که ویدیو شفل کنم و در یوتیوب پست کنم. میفهم زیادتر دوستا اسکین کیر پرسان کردم. ما اسکین کیر ما آلردی جور کردیم یکی امور میتونین ببینین تا که ما اتبال ما کدام نو چیز استفاده نمیکنم. وقتی که کدام چیز نو استفاده کردنش شروع کردم باز دیگه ویدیو جور میکنم. و بسیار زیاد کسایی که برای ما کامنت میتن و میگن که بدون میکاپ مقبول تر بودی. تشکر، اما این چینل میکاپ است مجبور هستم که میکاپ کنم، از خاطر نامش میکاپbyroya هست. بسیار زیاد تشکر که ویدیوی من دیدین. love you guys. خدا حافظ.